شب نشینی با خدا، مقاله ای از بابک صفوت، اجرا بانو چکاوک. بسیار شنیده و دیده این که برخی از افراد که قدم در وادی عرفان و طی مراحل سلوک می گذارند به طرفت العینی دچار وهم و خیال شده و چون طاووس در مقامات و طیور خود را در کمال و منتها الیه درجه معرفت و نفس میپندارند. در این وادی ها افراد گوناگونی وجود دارند که عموماً هر کدامشان را از سخنانشان میتوان شناخت، چون که به قول عیسی مسیح هر درختی از میوهش شناخته میشود. دسته نخست سوداگرانند. این افراد تاجر مآبانی هستند که مدعی عالم معنایند، ولی از معرفت و خداشناسی دکانی دو نفس ساخته که روی به خود و روی دیگر به خلق دارد و همواره در پی یافتن مشتریان مشتاقی هستند تا به طریق قطاع و طریقی رهزنان مال ایشان شوند. مولانا آدمیان را از آمد و رفت با ایشان منع می کند و می فرماید چون بسی ابلیس آدم روی هست، پس به هر دستی نشاید داد دست. برخی نیز با انجام ریاضت های ممتد و آشکار شدن نخستین نشانه های کرامت و قدرت های پنهان، قابلیت تبدیل شدن به موجودی غیر الهی و دیوگونه را در وجود خود افزایش می دهند و سرانجام همچون دکتر فاستوس با اهریمن بدزاد به داد و ستد پایا پای می پردازند و راه بازگشت را برای خود و برای همیشه می بندند. چنانکه فاستوس در علم حکمت و الهیات به لقب دکتر دست پیدا کرد، او برترین فرد دوره خود در مباحثه و استدلال شد و به شهرتی عجیب و غریب دست پیدا کرد. اما با افتادن سم غرور و خودبینی به وجودش، خواست به اسرار دنیا دسترسی داشته باشد تا به صورت بی نهایت از لذات مادی بهره‌مند گردد. سرانجام او در معامله خطرناک روحش را به شیطان فروخت تا سحر و جادوگری را به دست آورد و در یک قرارداد که با خون خود امضا کرد متعهد شد تا به دوزخ رود، مشروط بر آنکه قبلش ابلیس بتواند به مدت 24 سال تمام خوشی‌های مادی دنیا و هر آنچه که فاستوس طلب کرد را برایش مهیا سازد و چنین شد. دسته دیگر سالکانی ناپختند که اهل معنویتند ولی دوچار توهم و روان پریشی می شوند. البته احتمال دیدن یک رویای صالحه و یا یک کشف و شهود درونی را نمی توان از منظر نظر دور داشت، ولی ادعای ارتباط دائم و بیوقفه و مشاهده پیامبران و اولیا در خواب و رویا و گاه هم نشینی با خدا و زن نوعی القاء توهمات است. اگرچه در ایام پیشین علم روانشناسی پیشرفت امروزین را نداشته، اما چه بسا عنوان خیال اندیشی در مثنوی مولانا حکایت از همین مقوله دارد، آنجا که می فرماید هر درونی که خیالندی شد، چون دلیلاری خیالش بیش شد. در روانشناسی مدرن اما عناوینی چون نارسیس، شیزوفرنی و یا بیماری افسردگی دو قطبی موضوع را روشن‌تر می‌گرداند. گاهی هم فرد اساساً مشکل روانپریشی و توهم‌گرایی ندارد، اما موی نازک ابرویش
در برابر چشمانش قرار گرفته که ماه را در آسمان هلال می‌پندارد. چنانکه در داستانی در مثنوی مولانا به شرح آن می‌پردازد. چنانکه آمده است: مردم از پیر و جوان در زمان عمر برای دیدن هلال ماه رمضان بالای کوهی رفته بودند. ناگهان با کمال تعجب پیرمردی گفت: این هلال ماه است. همه نگاه کردند، هلالی ندیدند. عمر جلو رفت و دید تار سفید ابروی پیرمرد پایین افتاده، باعث این خیال شده است و موی ابروی او را راست کرد. چون که مومی کش شد او را راه زد، تا به دعوی لافتید ما زد. بنابراین وقتی یک موی او ناراست شد، این ناراستی راه زن او می شود. موی کج چون پرده گردون بود، چون همه اجزا کش شد چون بود. مولانا نتیجه می‌گیرد که ناراستی یک موی انسان را به وادی گمراهی می‌اندازد. از این رو برای یافتن راه راستی باید از عارفانی که جانشان در راستی است یاری جست. راست کن اجزات را از راستان، سر مکش ای راست رو از آستان. یا در داستانی دیگر از عطار نیشابوری و شرح جنید آمده است که یکی از مریدان وی در ابتدای حال ادعا می کند که من به درجه کمال رسیدم و تنها بودن مرا از همنشینی بهتر. به گوشه ای اندر شد و سر از صحبت جماعت در کشید. چون شب اندر آمد وی را می بردن و وی بر جنید به دل انکار می کرد. چون زمانی برآمد، مر تجربه را سه بار کلمه لاحو بگفت. آن جمله بخروشیدند و برفتند. خود را اندر میان مزبله نشسته و لختی استخوان‌های مردار بر گرد وی نهاده، بر خطای خود واقف شد و به صحبت جنید پیوست. و سرانجام آنکه به قول خواجه شیراز: هزار نکته باریک تر زمو اینجاست، نه هر کون سر بتراشد قلندری داند.